با سلام خدمت همراهان کوکسون. از اونجایی که تو فیلم های قبلی خودمون گفتیم جایی که خاکای قرمز دارن مستعد، خاکای اکسید آهن دارن مستعد تولید کوارتز های با کیفیت خوب هستن. تو منطقه خودمون نتونستیم یک جایی رو در این حد پیدا کنیم که بتونن کوارتز های خوبی رو تو خاکای قرمز ارائه بدیم. از دوستانمون آجواد کمک گرفتیم و اینا تونستن یه منطقه رو پیدا کنن که با وجود خاکای قرمزی که من مد نظرم بود، دوستمون بر اساس تعریفاتی که انجام دادن من حدس میزنم که اون منطقه باید دارای کوارتزهای خوبی باشه و اومدیم امروز به کمک دوستمون این منطقه رو یک کاوشی بکنیم که همین ابتدایی که ما ماشین رو گذاشتیم بین اینجا یک تیکه سنگ نظر منو با خوش جلب کرد. یا دیده میشه این منطقه مستعد توپی های خواهد بود، خب که توی خاکای قرمز از پوسته رو مشخصه که این منطقه خاکای قرمز حاوی مثلا بنتونیت های نوع بنتونیت قرمز که حاوی اکسید آهن هستش و داره کوارتز های خوب خواهد بود. این کوارتز احتمالاً در معرض آفتاب که قرار گرفته، اگر کوارتز ها در معرض آفتاب قرار بگیرن آماتیز کمرنگ میشه عمو جان. خب امروز آب‌هاش هم که بر نداشتیم با همین شیشه آب مسیری رو که تپه های قرمز هستش از اینجا ادامه بدیم. این خاک کمتر قرمز است، مسیر رو ادامه بدیم تو این سمتی که آقا جواد اشاره بهش کردن. همین مسیر رو ادامه میدیم ببینیم به کجا میرسیم. هرچند اینا مسیر رو تقریبا یاد دارن و برای ما شاید ناشناخته باشه ولی برای اینا شناخته شده هستش. بله بین اینجا این هم دومی توپیه که رو زمین هستش. دیده میشه عمو جان؟ توپی با پوسته قرمز نشون دهنده هستش که ما در خاک قرمز این منطقه این توپی وجود داره. بیاین این که حالا همزمان با چیش عقیق هم داره، حاشیه‌اش عقیقه، شجره گلپرک هم توش تشکیل شده. نیم پوسته قرمز اینه توی خاکای قرمزی که تو فیلم های خارجی دنبالش هستن و کوارتز بسیار خوبی درش استخراج میشه. بیان اینم یه تیکه دیگه هستش. وجود تیکه های پیاپی در یک مسیر، تیکه ها اگه زاویه دار باشن یعنی زمان زیادی از محل ظهورشون نگذشته. اگه تیکه ها فرسایش زیادی داشته باشن و مثلا یه جوری هستش که شما یه تیکه رو پیدا میکنین عمو جان، یه تیکه سنگ رو پیدا میکنین میبینین سنگ تکرار نمیشه، سنگ های دیگه تکرار میشن با انواع و اشکال مختلف. اینها تو رسوباتی هستن که مربوط به رسوبات ثانویه هست عمو جان، یعنی یک بار اون رگه ها تخریب شدن باز اومدن وسط رسوبات قرار گرفتن و دوباره دارن استخراج به وسیله عوامل فرسایشی میان بیرون. اینا معمولا دنبال اینا گشتن، دنبال رگه های اینا گشتن خیلی ممکنه موفقیت آمیز نباشه عمو جان، ولی وجود تیکه های با تشابه یکسان در یک منطقه که حالت زاویه دار باشن، یعنی گوشه تیز سنگ ها هنوز باشه. یا آجوادم پیدا کرده این کلسیت وسطش عمو جان، یا وسط این تیکه کلسیت تشکیل شده ولی این عقیق و کوارتز هستش. احتمال گل هم هست عمو جان. یا این تیکه ها رو میبینی که سیاه میزنه، احتمال هست که وسط این توپی گلای سیاه رنگ هم باشه، چون منطقه یک منطقه هستش که دوستمون پیدا کردن و دوست ندارن که محیط شناخته بشه، باید فیلم به صورت بسته گرفته بشه.
خب این هم یه تیکه دیگه هستش که دیگه بدون آب زدن که دیده میشه. سعی میکنیم آبا رو نگه داریم چون منطقه برای ما ناشناخته است و نمیدونیم چه مسیری رو باید تموم کنیم. وجود منطقه برای دوستمون آشناییتی داره ولی برای ما همچنان شناخته شده نیست. تپه های اینجا تپه های رسوبات ماسه سنگی هستش عمو جان. همه این تپه ها رسوبات ماسه سنگی هستش و حتی ممکنه داخل این رسوبات ببین اینجا یکی از دلایلی که ممکنه داخل همین ماسه سنگ ها هم حتی توپی های وجود داشته باشن وجود این جوغن ها هستش. اینا که شبیه کاسه هستش که بعضی تو دیوارا بهش میگن جوغن. حالا جوغن باید دستتراش باشه و عواملی که باعث شده که تراش حکاک اون حکاکی با اون از آثار قلم روش باشه کار دسته. ولی زمانی که این سنگای کاسه مانند شما مداوم داره تکرار میشه، یعنی اینا هم دارای توپی بودن عمو جان و این توپی ها بر اثر عوامل فرسایشی خارج شدن از چی و تو مسیر رود اومدن قرار گرفتن و یکی از همین دلایلی که اینا تو خودش داخل همین رودخونه هستش همونا هستش که اینا از همین وسط ماسه سنگا اومدن بیرون و تو مسیر رودخونه قرار گرفتن. یکی از اون جلوتر را بگیرم اونجا همون خلل و فرجایی که شما میبینید یا دوستمون که بیشتر آشناییت دارن کاملا سریع تشخیص میدن. این توپی در نوع خودش منحصر به فرده. من تا حالا توپی های به این سبک ندیدم که از منطقه استخراج بشه. توپی های منطقه ما یا پوسته های سبزن. این گیاه کلپوره هستش، یه گیاه تلخ کلپوره. این برای کسایی که ترش معده دارن خیلی سریع تاثیر گذاره. کلپوره برای کبد چرب هم خیلی تاثیر گذاره. من تا حالا چیایی که منطقه‌ای که توپی استخراج میشه بیشتر جاهاش رفتم که توپی استخراج میکنن. سبک توپی به این سبک ندیدم و اون خاطر از دوستمونم خواستم که این منطقه که دارای خاک قرمز هستش، چون من توی یک از فیلم ها گفتم که توی خاکای قرمز معمولا مناطقی که سیلیس دارن مستعد کوارتس های خیلی خوبن، یا کوارتس هایش ممکنه رنگی باشن یا بی رنگ باشن. هر دو مورد ارزشمند هستش، هرچند کوارتس های رنگی از لحاظ زیبایی و قیمت گذاری در درجه بالاتری قرار دارن. اکسید آهن در منطقه Fe2O2 Fe2O3 خب باعث رنگ های لیمویی و قرمز رنگ در خاک ها میشه. معمولا این خاک ها تو اکثر فیلم های خارجی که دوستان دیدن از اینا که چیای خوبی استخراج میشه، کوارتس های خوبی. و من تو منطقه خودمونم چون یه منطقه بود که قبلا ازش کوارتس استخراج میکردیم و اون منطقه به پایان رسید و این منطقه هنوز تازه کشف شده و هنوز سنگش به بازار نیومده. تقریبا من جایی ندیدم که این سبک توپی به بازار عرضه شده باشه. اگر هم عرضه شده خیلی کم هستش و توسط همین دوستان شاید عرضه شده و مقدارش خیلی کم بوده. توپی های منطقه ما یا مال منطقه قاین، مال فردوس یا مال بغداده یا جای دیگه هیچ کدوم به این سبک نیستن. توپی هر منطقه با منطقه دیگه فرق داره. پوسته نشون دهنده داخل چین نیست، بیشتر جاها به محدودش برمیگرده. بعضی دوستان مثلا شاید بگن که رنگ آبی یا سبز یا قرمز نشون دهنده داخل هستش. در بیشتر موارد گلدارها از منطقه خاص استخراج میشن، یعنی ممکنه پوسته قرمز هم گلدار باشه، فقط به منطقه برداشت بستگی داره. یعنی 80% به منطقه برداشت سنگ بستگی داره، 20% میشه روی رنگ پوسته حساب باز کرد. خب روش نمیشه به اون صورت حسابی باز کرد که 100% رنگ پوسته تعیین کننده باشه و کسی بتونه از رو پوسته داخل سنگو حدس بزنه. 80% بسته به مکان برداشت داره.
20% رنگ پوست تعیین کننده هستش تقریبا. خب یه توپی دیگه هم که شکسته شده تو مسیر هستش، مشخص میشه که اینجا مسیری هستش که دارای توپی هستش. ممکنه رگای کوارس قطور هم در این منطقه یا الماس هرکیمر هم که از خانواده کوارس هست و یک تک بلور کوارس هستش در این منطقه پیدا بشه. فقط کاوشا در این منطقه میتونه عنوان کنه که چی چیزی استخراج خواهد شد. تا زمانی که کاوش در یک منطقه صورت نگیره تقریبا نمیشه 100% مطمئن بود که چی چیزی میخواد استخراج بشه. اینا سنگ کربنات کلسیوم هستش. نیا این هم یه توپی هستش همونجا کاملش. نیا یه توپی کامله، پوستش عقیقه. این سنگ کربنات کلسیوم هست، همون سنگ آهکی. خب بیان اینجا کم کم به همون حرفایی که هستش داریم نزدیک میشیم. یه لحظه. خب یعنی این نصف توپیه که خودش شکسته شده. نشون میده. بلورا رو میبینی همون جان چقدر بلورای قشنگی داره. حالا سعی میکنیم زیاد آوا رو حروم نکنیم. یه چک بلور دروش داخل این هست. سنگ بافت سنگ منطقه از اکسید آهن، سنگ اکسید آهن، خاک‌های حاوی اکسید آهن و منگنز هستش اینا بیشتر، و کلسید سنگ کربنات کلسیوم و ماس سنگ هستش. این سه تا سنگ الان اینجا غالب است با خاکش که اکسید آهن هستش. آهن رنگ اکسید آهن قرمز و زرد هستش. این دو خاک هر جا باشه اگه لیمویی رنگ باشه بهش میگن خاکای لیمویی یا سنگ لیمونیت. اگر اون حالت قرمز داشته باشه بهش میگن هماتیت. هماتیت از کلمه همون هموگلوبین خون هستش تقریبا که رنگ قرمز رو داره. گلوی تازه کنیم که هوا گرم است عمو جان. خب جایی که دوستمون بعد کاوش ها در این منطقه پیدا کردن و ما الان بهش رسیدیم. در این منطقه باید همش توپی باشه. یا این حجم از توپی ها که رو زمین ریخته شده به خاطر اینه. به خاطر چی بعضی توپی ها تو منطقه شکسته میشن؟ حالا ما دوست ندارم که در این زمینه زیاد صحبتی بکنم، ولی بعضی جاها که مسیر دوره عمو جان، خب مسیر دوره، شما از وسیله نقلیه خیلی فاصله دارین، یک چند نمونه توپی رو باید تست کنین ببینین که آیا توپی های اون منطقه برای حمل خوب هستن یا نه. یکی چند نمونه توپی تست کردنش ایراد نداره، ولی تست کردن همه توپی ها ممکنه به سنگال لطمه بزنه. جایی هم که دوستمون پیدا کردن همینجا هستش فکر کنم، خاک قرمز رنگ. خب بیان اینجا خاک قرمز رنگ آبی اکسید آهن. خب اینقدر دوستمون پستای کار، ما بهش میگیم همون سر کار، یعنی جایی که شروع به کار کردن به این منطقه رو کاوش کردن و پیدا کردن. و امروز هم دوستمون که گفتم برای دوستان من در مورد تو یکی از فیلم ها در مورد این خاک‌های قرمز صحبت کردم و اگه بشه که ما بیایم اونجا یه فیلمی بگیریم. حالا باید خاک از اینجا به بعد دیگه عملیات حفاری هستش. توپی ها معمولا حفاریش خیلی لذت بخشه. ببینی هر چی شما رگه‌ای که دنبالش هستین، خب میدونین دنبال چه سنگی هستین و دیگه تقریبا میدونین با یک یا دو سنگ طرف هستین. ولی قوانین توپی ها فرق داره. یک توپی مثل توپی دیگه معمولا در نمیاد. حتی تو یک منطقه
که توپیا شبیه به هم باشن از داخل با هم دیگه بیشترشون متفاوتن. خب یه پستو کار عمو جان باید باز بشه اینجا که بتونیم لااقل یه چیایی رو دستمون بیاد ببینیم چی هستش. خب بیاین همین این توپی شکسته هستش. خودش بیاین اینجا ببینم چی داخل این توپی ها بوده. چیزی تقریبا شبیه به سپتاریاست. خب یعنی سنگ هستش به نام سپتاریان که شبیه به اونجا پوست اژدها یا خود سنگ اژدها بهش میگن، یا سنگایی که تست شدن. اینا برای گوی تراشی خوبن. خب چون گردن اصلا سنگش خودش گرده. اینا با یک ضرب ساده و یک دور تراشی ساده تبدیل به گوی میشه. احتیاج نیست که اینا برش بخوره. حالا نظر من این هستش که این سنگا حالا دم کار بیان اینجا. دم کار اصلا خودش این کوارتز بوده. دیده میشه؟ این که هنوز کامل از سر بسته هستش. خب صبر کنین که یه لحظه چی کنین که سر کارو باز کنیم عمو جان که شروع به کندن بکنیم. اینا خاک دست خورده است، مشخص میشه. باید به منطقه بکر برسیم. نیا همین وسط این خاک ها هست. آره نیا آجا یکی استخراج. صبر کنین که اول سر کار رو تمیز کنیم. این به خاک آماده برسیم. ببینیم خاکی که دست نخورده باشه، چون معمولا توپی هایی که دم کارا هستن اونا دست خوردن، تست شدن. این خاک خودشه نه، و این خاک مشخصه که خب بیان جلو. خاک یعنی یکی نه، این یکی هستش. دیده میشه؟ خب اینم یکی دیگه هستش. اینا رو الان چند نمونه در بیاریم. خب اون خاک قرمز مد نظر من این خاک هستش. ببین این خاک ها معمولا مستعد کوارتز های خوب هستن. آره اینم یکی نه. آره نه بس تا خاک هاست که اصلا مشخص نمیشه، رنگ پوستش کلا مثل خاکه. اینا که الان هوا زده نشده، اینا رنگ قرمز کاملا مشخص هست عمو جان، رنگ قرمز خاک. اینم یه توپی دیگه اینا. یاره اصلا دیده نمیشه، رنگ پوستش کاملا مثل یکی که داخل دیواره باشه. شکستن همه توپی ها در یک منطقه کار درستی نیست، یعنی عملا سنگا حیف میشن دیگه، به درد استفاده نمیخوره. بیان اینجا، بیان جلوتر. این توپی تو دستم افتاد. خب بیان اینجا. یا این توپی هستش وسط این خاک. این دیگه نه هوازدگی داره نه ترک داره عمو جان. اگه ترکی تو اینا رخ بده بر اثر فشار طبقات فوقانی خودش شکسته شده. خب حالا یکی رو تست میکنیم عمو جان، ببینیم یکی داخلش چی خواهد بود.
راندمانی بر همون اساس تقریبا میشه گفت یه چیای دست این نمیشکنی، خیلی محکمه. سبک توپیش اصلا خیلی محکمه. خب عقیق هست. خب یکی رو اگر میتونی شما بشکنی اصلا این بعد دی محکم، این سبکتره. هر توپی که سبک داخلش خالیه. از این توپی هستش که جنس توپیش واقعا محکمه. نمیشکنه اصلا، تیکون نمیخوره. برش میزنیم همونجا. خب برداشت توپی ها خودش یکی از زیباترین مراحل چی هستش؟ کاوش هستش. سنگایی که شما هر لحظه اردم و هر لحظه باید برون جو دوستمون بریم، باید منتظر یک شگفتی تازه باشین. ممکنه اینجا توپی های در بیاد به اندازه یه هندونه. بیشتر توپی های بزرگ مستعد تو خالی بودن هستن. بیا اینجا یه توپی هست، یا دیده میشه؟ دو تا هم هستش، یکی بالا هست. خب نه این سبک هستش تقریبا. آره سبکه. یکی رو با اجازه دوستان خواهیم شکست که ببینیم بدون حالا از اون. خب این سنگ عملا حیف میشه همینجا، یعنی با این اگه با یه ضربه بشکنه هنوزم حساب کارش. بیارش اینجا. خب شکست. آره این کوارس دودی هستش. خب نه سنگ با یک ضربه نشکست، با 3-4 تا ضربه شکست. یعنی عملا سنگ دیگه پودر شده. حاشیه سلیمانی کوارس دودی. آره اینا دیگه نباید تست بکنین وقتی تو مرحله یه الان برای خاطر فیلم بود که من اصلا توپی خودم از جایی که موتور نزدیکم هستش اصلا تست نمی کنم. توپی رو سعی میکنم برفتم پای دستگاه و اونجا برشش بزنم، ولی چون فاصلمون اینجا با وسیله نقلیه فوق العاده زیاده و باید سنگ منطقه رو تست بکنیم ببینیم که آیا ارزش بردن این فاصله رو داره یا نه. یک نمونه که تست شد دیگه نمونه های بعدی معمولا راندمانی بر همین اساس در خواهد اومد و نباید زیاد تست بشه، چون تست کردن مداوم یعنی از بین بردن سنگ، از بین بردن اون ارزش اقتصادی سنگ و هر ضربه ای که به سنگ میخوره ارزش مادیش به همون اندازه کاهش پیدا میکنه. حالا اینو تصویرش رو بگیر دیگه. از اینجا به بعد عملیات جستجو رو ادامه میدیم عمو جان و سعی میکنیم به توپیا آسیبی نزنیم عمو جان. شرایطی پیش اومد که دوست داشتن تو فیلم یه فیلمی رو نحوه از برشش بیاین. من فکر کردم آقا مشتبه فیلم رو قطع کردن. نیا خاکش هم خاک اونقدی شلی نیست. این توپی 100% خالی هم به خاطر وزن توپی مصادف با حجمش نیست. خب نیا اصلا خاکش بعد از اینکه هوازده میشه یه خورده به هوازدگی پیدا میکنه، بعدا رنگ توپی ها کاملا مشخص. این وزنش هماهنگی داره با شکل ظاهریش، نشون میده داخلش پره یا عقیق یا کوارس فشرده است. خب این توپی ارزش برداشتن داره همونجا. اینا رو میذاریم اینجا همونجا. خب یه لحظه دم کار رو درستش کنم. توپی ها حجم باربرداری زیاده ولی لذت بخش کاوش توپی ها کلا نسبت به سنگای دیگه لذت بخشتر است، به خاطری که شما هر لحظه
ممکنه با یه پدیده خاص روبرو بشین که تو رگ‌ها اینطوری نیست. رو رگ‌ها معمولا امتدادش کلا به 1 یا 2 نمونه سنگ میرسه. سبزا معمولا به قرمز میرسن و ممکنه یه رگه عقیق مادر یا عقیق بیرنگ کمتر دیگه به یک نوع یا دریایی یا شجری توش در بیاد. ولی در منطقه‌ای که استخراج توپیا صورت میگیره الان حدود 20 تن انواع 10 تن انواع توپ به 20 تن کلان خونه هستش. انواع توپیا از مناطق مختلف هم اونجا هستش. شما الان هر چی توپی بریدین هنوز نتونستیم بین توپیا 2 تا توپی یکسان تقریبا بگیم که آقا 100% یکسانه. یه گوشه کنارش با هم فرق داره عمو جان. توپیا به اون خاطر کاوش توپیا لذت بخشتر هستش و برشش هم برشش لذت بخش هستش هم کاوش توپیا، خصوصا اگر جایی همچی سایه هم باشه که خستم نشیم، آفتاب نباشه که یک دم کار خوب باز بشه. این توپی هستش. یه دم کار خوب باز بشه که تو تابستون آفتاب نباشه. خب بیان که بیای چی خوب خورد فکر کنم همون توپی بود بزرگ در آوردی ها بابا یا پس نشون میده بالاتر توپی ها بزرگترن. خاک قرمزی خاک نگاه کن دقیقا با اون فیلم هایی که تو خارجی پخش میکنن دوستان از کلیپ های خارجی مساوی هستش. خب این هم یه سبک توپی هستش درازه. توپیاش برای گوی تراشی خیلی مناسبن به خاطر گردن بیشتر توپیاش. خب بیان یک بار آقا جوان همینجوری یه جای درست کرده بودن رفته بودن زیر همونجا هر بار رو بر می داشتن بار بالا رو بر نمی داشتن همینجوری دست و پا هم نشسته بودن داخل همین زیر سنگا فکر نمی کردم 2 متر بار با این که پایه داشت بریزه. کم کم متوجه شده بعد اینجا شروع به ترک خوردن کرد. خودم رو پرت کردم سری پایین 3 4 5 تن بار ریخ رو هم دیگه. بیان اینجا دوستان مواظب باشن خیلی بالا سرشون که خالی شد دیگه دست از کار بکشن. بله بیارین یا بندد این آقا. این هم یه توپی بود. این عقیق هستش وزنش متعادله با خودش داخلش خالی نیست. این هم یه توپی دیگه که از اینجا در اومد. این وزنش تعادل نداره عمو جان یعنی سبکه خالی خواهد بود. سبک ها معمولا خالیه و اینایی که وزنشون تعادل داره بیان اینجا وزنای متعادل. این توپی باز کلا متفاوته با پوسته عجیب. این وزنش هم تعادل داره ولی شجر داره. از لازمه این توپی شجر داره. نه حساب کن یه آب بزنم همونجا. آره عقیق وسطش احتمالاً گل داره یا دریایی هستش یا گل داره وسطش. این توپی داخلش کلسیت هست همونجا چون یه گوشه شکسته بادم تستش میکنیم. خب این کلسیت هستش. همین کلسیتش هم قابل شکستن نیست این همونجا. خیلی توپی محکمی هم. اکسید آهن دارن. یا کلسیت کوارتز کنار هم دیگه. یا کلسیت دوستمون عجبات این منطقه بالایی که شما داری کاوش میکنی کلسیت داره. خب اینجا کوارتز دودیت شکل اینجا کلسیته. یا فاصله مون در حد چنده 5 متر عمو جان دو سبک توپی میاد بیرون. اینجا یا این اولایی که در میاد از این سمت پایینتر دودی شکل است. این وسط کوارتز و کلسیت با هم دیگه مخلوط داره. بالاتر کلسیت بیشتری توپیاش. بو خاطر گفتن دنیای توپیا یه دنیای اصلا متفاوته نسبت به اینا. این رو عمو جان یه چی بکن که
خب دم کار رو یه خورده بادش بکنیم. هر چی سمت پایین میره اما جان توپی ها کیفیت بهتری دارن. از لازمه توپی ها کیفیت بهتری خواهند داشت. تو توپی ها معمولا برداشت خاک زیاد هستش نسبت به رگا، خیلی برداشت خاک داره. حجم برداشت باید بیل بزرگ باشه که خیلی راحتی. خب همیشه دم کار رو اول چک کنین. بیا کلنگ و الکی نزنین. یه توپی هست یا سب باشم. این توپی دوکی شکله تقریبا. از اینجا مشخص لایه‌های عقیق دیده میشه ولی پوست قرمز هنوز غالب هستش که به زیبایی دیده نمیشه. کلا قرمزه خاکش. اینجا این شکسته است خودش. نه داخلش همونجا سیلیسه. هنوز این سیلیسه، یعنی هنوز فرایندش کامل نشده. این که هیچی وسطش ندارن. اینم همون هستش. این تیکش یعنی سیلیسه هنوز داخلش. این کلسید نیست همونجا سیلیسه. هنوز سیلیسه کلا تیکه شده خودش. خب همینقدر پستای کار باشه کافیه. یه توپی عقیق هستش. جنس روش مشخصه که عقیقه. این توپیه دیگه. اینا باید برش بخوره همونجا. خاکش چقدر چسب داره. مثل بنتونیته که یا مثل صابون عمل میکنه. اینم یکی دیگه کوچیکیش. خیلی لذت بخش شکار توپی همونجا نسبت به رگا. ممکنه بعضی جا توپی‌های تو منطقه در اومدن خیلی بزرگ قلپیکر. اون به خاطر وجود حفرات هستش. نه این خودش بر اثر وازدگی شکسته. از کجا بفهمیم که بر اثر وازدگی شکسته؟ وسط اینا آب اومده اونجا. یعنی اون در جلا و درخشندگی شکنندگی روزو نداره. وقتی چیزی خودش شکسته باشه اون جلای اولیه رو نداره. اینم یه توپی دیگه است. از اینجا مشخصه که این عقیق هستش. ولی عقیقا جوری نیست که بگیم اون دیگه همش عقیقه. ممکنه وسط عقیقا حالت کوارسمان هم داشته باشه. خب اینم همون چیزی که خودمون بگفتیم. مواظب باشین، مواظب بالای سرتون باشین. اینجا اتفاق افتاد. خب صبر کنیم که جلو رو بادش کنیم. همونجا خب مسیر از اونجا عوض کردیم اومدیم بالاتر. از این سبکم یه از این سمتم یه کاوشی بکنیم. بیان اینجا. همون کلنگ اول همونجا. این توپی خواهد بود. نه این یک گوشهش هم شکسته شده خودش. خب بیان جلوتر. همونجا که دیده بشه اینا دیگه کلا هنوز خاک شله.
این نشون میده خاک در معرض هوازدگی هنوز. اینقدر قطر یخ هستش. نه این عقیق سیاه هستش. عقیق سیاه نه، عقیق دودی. کوارتش هم دودیه. این بالا بیشتر داره. نه مسیر که عوض شد. نه الان به اندازه هیچی جا هنوز به اندازه 2 بیل خاک برداشته نشد. 5 تا توپی در اون مناطقی که خلل و فرج بیشتری داشتن، مقدار توپی بیشتری هم تشکیل شدن. و شکل توپیا به شکل محیطی بستگی داره عمو جان که در اون محیط اون محیط اول بوده، بعداً بر اثر آبهای حاوی سیلیس که از لایه ها میان اون فضا رو پر میکنن. پس یک اندازه ممکنه شما داخل مثلا 200 میلیون سال پیش یه لونه داخل زیر لایه قرار گرفته و بعدا به وسیله سیلیس احاطه شده، یه توپی خیلی بزرگ شکل میگیره. و بعضی هم بر اثر گازهای آتشفشانی هستند، تو لایه های گازهای آتشفشانی به دام افتادن تو ماگما و این به وسیله آبهای زیرزمینی حاوی سیلیس که اومدن این چی پر شدن. این مناطق بیشترین درصد توپی رو دارن همونجا. خب بیان اینا آجواد، این توپی خودش شکسته همونجا. علتش اینه که خودش اون شکستگی روز رو نداره. این مدتی زیر خاک خودش بر اثر عواملی که باعث تخریب میشن، یکی هستش که رانش زمین در یک منطقه خودش باعث شکستن میشه. یکی سرما گرما، رانش، وجود جذب آب. اینجا خیلی توپی بیشتر داره همونجا نسبت به اون گوشه که اونجا کار بکردیم، خیلی توپی بیشتری. بیا اینجا یا آره نیا گرد خودش. این الان دیگه این توپی رو حیفه که مثلا دوستان این توپی رو برش بزنن. این برای یه گوی آماده از خودش. نیا فقط هم اینجا رو بزنن با سگمنت تمامه. یه گوی آماده. بعضی چیا رو نباید برش بزنن، همونجوری ببینم بر چی شکلش به درد چی چیزی میخوره. خب دوستمون آجا آدم یکی پیدا کنه. اینا بیشترش برای همون گوی تراشی خوبه که خیلی شکل آماده ای داره همونجا. یا اینجا نیاز به بیلی نیست، خاکش به دست میشه اونقدی برای یه روز کاوش کرد. گشنت شده جواد؟ خب نوشه بفرم. خیلی خاک نرمی داره، نم هم داره. همچی سالی با این خوشسالی اینجا خاکش، این خاک بی نم نمیشه همونجا هیچ وقت. یعنی چندین سال بارون نیاد این خاک بی نم نمیشه. کف استرخو اگر از این خاک بریزن 50 روز 100 روز روش آب میمونه، آب داخل نمیره. قدیم پشتوبونا رو منطقه ها ما میدونن با اینا ایزوگام میکردن، مثل حالت ایزوگامه، آب بهش نفوذ نمیکنه. این که شکست هم سبک توپی عجیبی ها. این طبیعی هستش که شما سر کار مثلا کلنگ خب دیگه بی هوا میخوره، یه جوری هستش که شما از جلو خبر نداری که بخواد، مثل رگاه نیست که از جلو کار خبر داشته باشین. احتمال هست که مثلا نیش کلنگ بخوره بیه توپی و باعث شکستنش بشه. این گرده همونجا اصلا این حیفه. این سنگ هیچ گونه تستی روی این سنگ نباید انجام بشه. این فقط برای گوی تراشی خوبه. معمولا هم از این سنگ، حالا من بر اساس خودم فکر میکنم سپتاریا در بیاد.
چون تیکه های شکسته یه نوع هستش که بهش میگن سنگ اژدها. خب به خاطر اون سنگ سبتاری است، یه سنگی هستش که از رسوبات کلسید، آراگونید، منگنز و اکسید آهن یا کلسیت میان وسط سنگ رسوبی قرار میگیرن و یه اشکال مثل پوست که چی بهش میگن، پوست همین تمساح ها رو شکل میدن. اون خاطر بهش میگن مثل فلس مانند، حالت فلس مانند تشکیل میدن. این سنگ به نظر من اون سبت در خواهد اومد، حالت سبتاریات در خواهد اومد یا سبتاریان. خب این به نظر من به اون سبت تو پیش در خواهد اومد. حالا یکی رو اگر که بعدن تو خونه یکی رو پولیش بدنم، از این سنگا تراش بدم اگر عمری بود، به نظر من این اون سبک سنگ در میاد. شما سنگو اگر که یکی داخل طبیعت میره که میگم هر کسی بر اساس اون فکر خودش و اون کار خودش سنگشو جمع کنه. من بیشتر اوقات سنگایی که تو دستم میگیرم اگر فکری میخواستم روش پیاده کنم، همون دم کار فکر رو روش پیاده کردم که چی میخواد در بیاد. بیشتر آدمایی هم که تو کارشون یه خورده حرفه‌ای تر هستن، سنگو همون تو طبیعت میدونه چی رو باید جمع کنه، چی رو نباید جمع کنه، یا چی رو برای چه کسی باید جمع کنه. این سنگ به نظر من برای گوی تراشی مناسبه، چون با کمترین هزینه این سنگ تبدیل به گوی میشه. محل شکار توپی‌های با پوسته قرمز یک سبک توپی هستش اونجا که کلا اصلا تا حالا من تو توپی‌هام از این سبک توپی ندیدم. شما اینجا حدودا 7 تا توپی هستش، من این سبک توپی که روش حالت پوسته قرمز داشت ندیدم که تا حالا از محیطی از این توپی استخراج شده و بازار عرضه شده باشه، مگر در حد 20 کیلویی که مثلا رو زمینی جمع شده باشه. اومدم اینا رو مخواستم فیلم گوی تراشی رو ادامه اینا بذارم، دیدم فیلم گوی تراشی زیاد خواهد شده اونجا و یک بحث جداگونه است که کلا در فیلم بعدی در مورد گوی تراشی و نحوه گوی درست کردن به سرعت، یعنی گویایی که بشورن 10 تا گوی تو یک روز درست کنن و به بازار عرضه کنن، فیلمشو خواهیم ساخت اونجا. ولی سنگایی که از اینا در اومد، نه هر توپی رو نباید برش بزنیم. من بدون برش، این مثلا یه توپی انقدی بود، خب مثلا یه توپی اینقدر، یا خیلی هم زیبا در میاد، تقریبا شبیه سنگ سبتاریا هستش. نه دو تا گوی ازش، حالا من که 7 تا درست کردم، بقیه همین 2 تا نقدم پورش خورده و بسیار زیبا در میاد. دوستان توجه داشته باشن، هر سنگی در وهله اول از وسط تیکه نکنن، ببینن اول ببینن شکل پوسته روشو بردارن، ببینن اگه شکلی مثل گوی یا مثلا لیوانو بتونن ازش درست کنن، نیازی نیست برش بزنن. و یک چند مورد هم همونجا خودت میدونی 7 تا برش زدم، از 7 تا اینا کوارتز دودی در میاد همونجا، آمتیست نیست، کوارتز دودی. اصلا کلا این سبت حالا به بازار عرضه نشده، کوارتز دودی در میاد، رنگ حالت دودی هستش. این هم چند موردی که پلیس زدن. امیدوارم دوستان از این شکار و شکارهای این چنینی لذت ببرن و همچین شکارهای رو تو طبیعت تجربه کنن. موفق و مؤید باشن.